چی فکر داری؟ آیا این پیغمبر فقط شخصیت های کنارش دوست می داشت، فقط از اونها یاد میکرد؟ هرگز برادری بزرگواری من، از من و شما یاد میکرد. روز همراه اهل اصحاب نشسته بود، پیغمبر بزرگوار گفت که من دوستام یاد کردم، اشتیاق و شوق دیدار دوستام دارم. اهل اصحاب گفتن یا رسول الله ما در نزدت هستیم، در محضرت هستیم، آیا شما کی را یاد کرده؟ پیغمبر بزرگوار گفتن نه شما دوستای من نیست، شما صحابه های من هسته. دوستای من شخصیت های هستند که بعد از من به دنیا را می آیند، من نادیده به من ایمان می آرند. من اونها را یاد کردم. و سوی شخصیت گو ای فلانی گفت بعد از رفتن من هر شخصیتی که در دین من ایمان میاره، مسلمان میشوه، امتی من میشوه، از نام من برای اونها سلام بگو و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. از نام من بگو که محمد رسول الله. هر یک کدام شما را شخصیت هایی که امروز جمع آمده سلام گفت. پیغمبر بزرگوار من و شما را سلام گفت. شنو گفت ای فلان حرفی نهانم، سلامم را رسان بر امتانم. محمد گوی مشتاق شما بود که شد وابسته ایدام اجل زود. کی بودش آرزوی روی امت، دریغا کی ندادش مرگ فرصت. چنین گفته از عالم چشم پوشید، زی عزرائیل شراب مرگ نوشید. با جان دادن نبودی غم ز جانش، بخوردی غم برای امتانش.